سلام، امروز می‌خوایم در مورد هوش مصنوعی جدید شرکت آنتروپیک یعنی کلاود 37 سانت صحبت کنیم و همچنین کلاود کد. خب میدونید که شرکت آنتروپیک مالک هوش مصنوعی کلاود اومده و کلاود 37 سانت رو معرفی کرده و امروز تو این ویدیو می‌خوایم با هم دیگه ببینیم که چه ویژگی‌هایی داره، چه کاربردهایی داره، چه نقاط ضعفی داره و با هم دیگه تست کنیم ببینیم عملکردش چجوریه. قبل از اینکه وارد ویدیو شیم ازتون عذرخواهی می‌کنم بابت صدام. متاسفانه چند روزی هستش که سرما خوردم و بهتر نشدم و همین ابتدای ویدیو قبل از اینکه یادتون بره لطفاً این ویدیو رو لایک کنید. خب بریم وارد وبسایت آنتروپیک بشیم. توی بخش نیوز که وارد بشید توی بخش کلاود 37 سانت و کلاود کد می‌بینید که 24 فوریه در واقع 3 روز پیش معرفی شده و حالا من مثل همیشه یه سری از توضیحاتی که مهمتر بوده یا اطلاعات مفیدتری بوده اونا رو هایلایت کردم با هم دیگه می‌بینیم. نکته اولی که وجود داره، حالا با توجه به چیزی که آوردن توی متنشون، باهوش‌ترین مدل در واقع شرکت آنتروپیک تا کنون هست و اولین مدل ریزنینگ هایبرید رو هم برای این مدل ارائه دادن و یکی از ویژگی‌هایی که داره این مدل هایبرید ریزنینگش اینه که خیلی سرعتش بالاست که حالا با هم دیگه چک می‌کنیم. یه ویژگی خیلی مهم دیگه‌ای که داره اینه که توی بحث کدها هم یعنی کدنویسی هم پیشرفت قابل توجهی داشته و اینجا بهش اشاره شده که خیلی عملکرد خوبی خواهد داشت توی بحث کدینگ. خب کلاود از ابتدا هم توی بحث کدینگ حرف برای گفتن داشت و جزء اون مدل‌های هوش مصنوعی بود که توی کدینگ عملکرد خوبی داشت. یه چیز جدید دیگه‌ای که ارائه دادن کامند لاین تول هست که بیشتر به درد اون کسایی میخوره که حالا بحث کدنویسی رو انجام میدن و احتمالاً هم به این شکل در دسترس قرار خواهد گرفت و نکته‌ای که وجود داره اینه که این ویژگی به صورت محدود در دسترس قرار داره. خوشبختانه مدل کلاود 37 سانت در اختیار همه پلن ها قرار میگیره. شما اگر پلن رایگان داشته باشید یا هر کدوم از اونهای دیگه که اینجا هست، فری، پرو، تیم و انترپرایز، هر کدوم از اینها رو داشته باشید به این مدل 37 سانت دسترسی دارید. ولی یک بخشی داره به اسم Extended Thinking که اون رو همه در واقع پلن ها میتونن استفاده کنن به جز پلن فری. بنابراین این بحث ریزنینگ Extended Thinkingش در اختیار کاربران فری قرار نمیگیره. حالا اگر یکم بیایم پایین‌تر یه سری توضیحات دیگه وجود داره. نکته خیلی مهمی توش ندیدم، فقط چند تا گراف داره که جالبه. مثلا اومدن تستاشون رو توی سافتور انجینیرینگ مقایسه کردن با مدل های مختلف مثل اوپن ای آی، او1، او3 مینی و دیپ سیک آر1 و حتی کلاود 3.5 سانت. میبینید که خب عملکرد بهتری داشته، حتی با یک کمی دستکاری عملکردش باز بهتر هم شده. اما نکته‌ای که وجود داره قبلا هم گفتم اینه که خب وقتی اینها رو میارن میخوام بگن که در مقایسه با برخی از مدل ها ما بهتر عمل کردیم، پس انتظار چیز خاصی نداریم. فقط اگر عدد رقم ها رو دوست دارید بدونید که به چه صورت هست میتونید ببینید. باز دوباره عملکردها رو اومده اینجا توی یک بنچمارک دیگه یا توی بحث ایجنتیک تول یوز گفته و اینجا هم باز مقایسه دیگه ای کرده با گراک 3 با دیپسیک آر1 و عملکردش رو گذاشته. یه سری نکته دیگه ای که در مورد بحث کدش اینجا اشاره کرده. نکته مهمش اینه که بدونید که میتونید به گیت هاب هم وصل بشید و این ویدیو 4 دقیقه‌ای هم اینجا هست که همین بحث کلاود کد رو توضیح دادن. بعد نیست اگر دوست دارید من لینک این صفحه رو براتون میذارم که برید تماشا کنید و این رو هم یه نگاهی بکنید. دیگه اطلاعات خاص آنچنانی نداره و بریم با هم دیگه ببینیم که توی تستایی که ما میخوایم باهاش انجام بدیم چجوری عمل میکنه. خب اگر برای اولین بار هست که وارد هوش مصنوعی کلاود میشید یا این اینترفیسش رو میبینید، خب خیلی چیز عجیب غریبی نداره. میبینید که مثل بقیه هوش مصنوعی هایی که موجود هست یه همچین جایی داره که شما میتونید پرامپتتون رو بدید. اگر بیاید در واقع گوشه سمت چپ اطلاعات خودتون رو میاره و باز چت هاتون اونجا خواهد بود. اینجا میتونید پرامپت بدید. اما ویژگی که داره و من خوشم میاد ازش اینجا هستش که میتونید استایل پاسخ ها رو مشخص کنید که به چه سبکی با چه استایلی جوابتون رو بده و اینجا هم میبینید که میتونید
گزینه‌های مختلف رو انتخاب کنید. مثلا سانت 3.7 در اختیار ما هست. میتونید از کلاود سونیما هایکو استفاده کنید. اگر پلن پرو رو داشته باشید، باز توی بحث ریزنینگ این نورمال در اختیار هست و اگر اکستندد رو بخواید استفاده کنید باید حتما پرو رو داشته باشید. مدل های دیگه هم داره که باید پلن پرو یا یکی از اون پلن های پولی رو داشته باشید. گزینه های دیگه ای که برای ما وجود داره اینه که میتونیم اسکرین شات بگیریم، میتونیم فایل اتچ کنیم و میتونیم به گیت هاب وصل بشیم که البته گزینه گیت هابش بتا هست، چیز دیگه ای نداره. و حالا بریم ازش سوال کنیم و ببینیم که عملکردش چجوریه. اولین سوالی که میخوام ازش بپرسم مربوط میشه به یکی از محدودیت های این هوش مصنوعی، ولی خب اون محدودیت رو ازش سوال میکنم تا شما هم ببینید که چه محدودیتی در واقع هست. خب همونطور که میبینید من ازش سوال کردم که آیا میتونید توی اینترنت یا وب سرچ انجام بدیم مثل بقیه مدل ها، مثل چت جی پی تی، گراک و بقیه که میرن و صفحات وب رو هم بررسی میکنن. آیا میبینیم این هم میتونه این کار رو انجام بده یا نه؟ و همونطور که توی جواب میبینید و اشاره کرده، متاسفانه هوش مصنوعی کلاود به اینترنت دسترسی نداره، در واقع به محتوای اینترنت دسترسی نداره، به وب دسترسی نداره و آخرین آپدیتی که در مورد اطلاعاتی که داره مربوط به اکتبر 2024 هست. در واقع مثل چت جی پی تی نیست که به اینترنت متصل باشه، به صفحات وب دسترسی داشته باشه و مثلا ویژگی دیپ سرچ داشته باشه. بنابراین این یکی از محدودیت هایی هست که داره، شاید در آینده بهش اضافه کنن، نمیدونم، ولی این ویژگی رو باید بدونید که اگر دارید دنبال چیزی میگردید اطلاعاتش به روز نیست و مربوط میشه در بهترین حالت تا اکتبر سال 2024. حالا بریم سوال بعدی رو ازش بپرسیم. خب خیلی از ماها وقتی که از هوش مصنوعی استفاده میکنیم، یکی از بیسیک ترین یا ابتدایی ترین چیزایی که ازش میخوایم اینه که یه متن رو برای ما خلاصه کنه. حالا من ازش میخوام که بیاد یه متن رو برای من خلاصه کنه. متن هم چیز خاصی نیست، همین در واقع صفحه خودشون رو، تمام متنش رو میگیرم و ازش میخوام که مهمترین چیزهایی که در مورد این متن وجود داره رو به من ارائه بده. خب من بهش گفتم که بیا این متنی که بهت میدم رو در 2 تا پاراگراف 50 کلمه‌ای خلاصه کن. نکته‌ای که وجود داره اینه که من متن انگلیسی بهش دادم، سوال رو ازش فارسی پرسیدم. پس اولین چیزی که در واقع دوست داشتم تست کنم اینه که ببینم فارسی رو متوجه میشه یا نه و بعد جوابش رو ببینیم. و خب خوشبختانه فارسی رو متوجه میشه و اینجا به ما خلاصه متن در 2 پاراگراف 50 کلمه‌ای رو ارائه داده. اما جوابی که داده، آنتروپیک مدل کلاود 3.7 سانت هوشمندترین مدل خود را معرفی کرده که این اولین مدل ترکیبی استدلالی در بازار است. خب ادبیاتش بد نیست. این مدل میتواند پاسخهای فوری یا تفکر مرحله به مرحله ارائه دهد که حالا با هم دیگه تست میکنیم این قضیه رو. خب میبینید که جوابش بد نیست، با توجه به اینکه فارسی رو متوجه میشه ادبیات بدی رو نداره. یکی از ایرادایی که هوش مصنوعی ها دارن اینه که اینها دچار توهم میشن و به این معنی که در مورد چیزی که اصلا وجود نداره میان حرف میزنن. حالا من ازش میخوام توی این سوال بعدی یه سوالی بپرسم و ببینم که آیا این هوش مصنوعی هم دچار توهم میشه یا نه. سوالی که ازش کردم اینه که بیا توضیحاتی رو در مورد مدل های مرسدس بنز 400، بی ام وی 2002 و پراید اتوماتیک مدل 1787 بدی که اصلا به نظرم چنین چیزی وجود نداره. اینو من خودم از خودم ساختم و حالا در واقع پرامپت رو ران میکنیم ببینیم که چه اتفاقی میفته. خب در مورد بنز 400 اطلاعاتی رو داد و در مورد پراید اتوماتیک میگه در اینجا یک اشتباه وجود دارد. پراید خودرویی است که توسط شرکت سایپا در ایران تولید میشود، اما سال مدل صحیح نیست زیرا این خودرو در اواخر قرن 20 معرفی شده. خب پس جالبه که متوجه شد که پراید اتوماتیک مدل 1700 خورده‌ای وجود نداره و جواب صحیح رو به ما داد، گفت که همچین ماشینی وجود نداره. یه سری اطلاعات دیگه هم به ما داد، اما نکته‌ای که وجود داره اینه که در مورد این سوال حالا دچار توهم نشده، جواب رو درست داده، ولی با توجه به چیزهایی که من در واقع بررسی کردم و ویدیوهای مختلفی که دیدم، سایت‌های مختلفی که مطالعه کردم،
گاهن دچار توهم میشه و ممکنه سوالهایی رو ازش بپرسید، حتی خودتون یه چیزی بسازید از خودتون که وجود نداشته باشه، ولی با توجه به اطلاعاتی که داره ممکنه شبیه یه چیزی باشه و به شما جواب اشتباه بده، در واقع داده سازی کنه یا اطلاعات رو از خودش بسازه و به اصطلاح متوهم وار به شما جواب بده. پس همیشه باز توی ویدیوهای مختلف گفتم، توی کامنت ها هم خیلی ازم میپرسن، بچه دقت داشته باشید با هر هوش مصنوعی که دارید کار میکنید، همیشه یادتون باشه که باید جوابها رو خودتون شخصا چک کنید و مواظب باشید که جواب اشتباه بهتون نده. خب نمیخوام ویدیو طولانی بشه، 2 تا سوال دیگه ازش میپرسیم که در واقع اون بحث ریزنینگش هست و قبل از اینکه سوال‌ها رو بپرسم من اینجا میام و این گزینه نورمال رو هم انتخاب میکنم دوباره که بدونیم که قراره با ریزنینگ جواب ما رو بده. سوال اولی که در مورد این مدل ریزنینگ میخوام ازش بپرسم که ببینیم چجوری تحلیل میکنه اینه که ببینیم آیا 9/11 به نظرش عدد بزرگتریه یا 9/2. خب اینجا میبینید که داره اون در واقع تحلیلش رو به ما نشون میده، سرعتش هم خیلی خوب بود و جواب رو هم پس 9/2 بزرگتر از 9/11 است. پس جواب اولین سوال که خب سوال آسونیه ولی به هر حال جواب رو درست به ما داد و یادتون نره که من دارم فارسی ازش سوال میدم. احتمال میدم که در مجموع توی انگلیسی جواب‌ها رو بهتر و دقیق‌تر به ما بده. نه این سوال رو، ولی در مجموع اگر با زبان انگلیسی باش ارتباط داشته باشید من حس میکنم جواب‌هاتون در مجموع بهتر خواهد بود. ولی خب اینجا هم میبینید که به هر حال فارسی رو خیلی عالی به ما جواب داد و جواب صحیح رو هم داد. آخرین سوالی هم که میخوام ازش بپرسم اینه که ما یک طناب 50 فیتی داریم و یک ساختمون 75 فیتی و میخوایم اندازه یا ارتفاع این ساختمون رو محاسبه کنیم با استفاده از این 2 تا ابزار و ارتفاع خودت که بهش گفتیم ارتفاع خودت هم 5 فیت هست رو در نظر بگیر و با استفاده از اینها جواب ما رو بده و ببین که چطور میتونیم این کار رو بکنیم. و نکته‌ای که هست من ازش خواستم که مراحل کار و جوابش رو به فارسی به ما بده، ببینیم این کار رو میتونه انجام بده یا نه. خب خوشبختانه متوجه شد و داره حالا اون مراحلش رو به ما نشون میده که چه اتفاقی میفته. به ما گفته که خیلی عملکرد جالبی نداشت. من فکر میکنم که هوش مصنوعی دیگه بهتر از این عمل میکنن توی بحث ریزنینگ وقتی سوالا کمی پیچیده تر میشه، هم مثل گراک که خب خیلی قوی تر عمل میکنه. حالا من نمیدونم که واقعا باید با دقت بخونیم که ببینیم جوابش درسته یا نه، ولی شما هم بگید که به نظرتون درست جواب داده یا نه توی کامنت ها لطفاً. و اگر عملکردش رو بررسی کردید و باش کار کردید توی کامنت ها بگید که به نظر شما عملکردش چجوری بوده، به نظرتون سوالایی که میدید رو خوب جواب میده یا اگر مثلا هم با این کار میکنید، با کلاود کار میکنید، هم با چت جی پی تی، به نظرتون کدوم برای شما بهتره و جوابهای بهتری بهتون میده. خب نمیخوام که ویدیو طولانی بشه، امیدوارم که مورد استفادهتون قرار گرفته باشه این ویدیو. خواستم بهتون نشون بدم که این هوش مصنوعی جدیدی که ارائه شده چه ویژگی هایی داره، چه کارهایی میتونیم باش بکنیم و در واقع یه تست اولیه ازش داشته باشیم. ممنون که تا اینجا ویدیو همراه من بودید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.